من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له و اشهد ان محمدا عبده و رسوله. بینندگان عزیز و گرامی، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. برنامه دیگر از رشته برنامه حیات طیبه و نگاهی به یکی از بزرگترین و مهمترین ارزش‌های اخلاقی که آراستگی به اون اصل و اساس خوب بودن هست و از طرف دیگر شناخت آنچه که در تقابل و تضاد با مکارم اخلاقی قرار داره، یعنی شناختن رذایل اخلاقی و البته پرهیز از اون دیگر شرط لازم برای خوب بودن هست. و همین معنا و مفهوم کردار و منش خوب و پسندیده در سایه ایمان به عنوان پیش شرط اساسی برخورداری از حیات طیبه و رسیدن به زندگی پاک و پاکیزه شمرده میشه. آنچه که در این برنامه تقدیم حضور شما بینندگان عزیز و گرامی خواهد شد عبارت است از موضوع ایثار و از خودگذشتگی. ایثار یعنی ترجیح دادن، دیگری رو بر خود ترجیح دادن و از نظر اصطلاحی هم همین معنا و مفهومی رو در خودش داره و همون تعریفی رو در خودش داره که در معنای لغوی اون بهش اشاره کردیم که عبارت است از ترجیح دادن. ایثار عبارت است از ترجیح دادن دیگران بر خویشتن، چه در جلب منفعت برای خویشتن باشه و چه در دفاع از خویشتن درباره موضوع و یا پدیده و یا آسیبی باشه، که اگر انسان در این زمینه دیگران رو بر خودش ترجیح بده گفته میشه که او ایثارگر هست و کاری که انجام داده ایثار هست و ترجیح دادن دیگران بر خویشتن، که البته بیشتر جنبه بذل و بخشش و عطای چیزی رو داره. این که انسان در عطا و بخشش و دهش چیزی به دیگران رو بر خودش ترجیح بده. اینجاست که میبینیم گونه ای از هممعنایی و همگونی در معنا رو در اصطلاحاتی همچون سخاوت و جود و بخشندگی با خودش داره. البته که تفاوت‌هایی هم داره. باید گفت آنچنان که جرجانی در تعریفات خودش ذکر کرده و ابن قیم رحمه الله هم در مدارج السالکین همین معنا و مفهوم رو ذکر کرده، باید بگیم که ایثار از خودگذشتگی بالاترین سطح و بالاترین میزان از سخاوت و جود و بخشندگی است، چرا که در ایثار و از خودگذشتگی انسان آنچه رو که سخت بهش نیاز داره ازش میگذره و دیگران رو در اون زمینه بر خودش ترجیح میده، هرچند که خودش سخت بهش نیازمند هست. آنگونه که جرجانی در تعریفات تصریح میکنه، میگه و هو النهایة فی الاخوة، آنچه که در فارسی بهش میگیم که آخر رفاقت و آخر دوستی و آخر برادری است. این که انسان به این مرحله از این منش خوب و پسندیده برسه که خودش به چیزی سخت نیازمند هست ولی از این نیاز خودش بگذره و دیگران رو بر خودش ترجیح بده. ولی در سخاوت و جود و بخشندگی این گونه نیست. نیاز انسان اونطور سخت به اون چه که داره بذل و بخشش میکنه نیست. به گونه ای مثلا 10 میلیون تومان داره، از این 10 میلیون تومان 500,000 تومانش رو میبخشه، عطا میکنه، ولی خب
کسی 2 میلیون تومان داره و به این 2 میلیون تومان سخت نیازمنده، از این 2 میلیون تومان میگذره و اون رو در اختیار همکیش و برادر مسلمان خودش قرار میده، در حالی که خود اون شخص به این 2 میلیون تومان سخت نیازمنده. اولی سخاوت داشت، دومی ایثار کرد، از خودگذشتگی نشون داد و از خودگذشتگیش این بود که به رغم نیاز شدیدی که به این مبلغ داشت اما ازش گذشت و اون رو در اختیار کسی دیگر قرار داد. و از این روز که جرجانی در تعریف ایثار بعد از این که میگه که عبارت است از ترجیح دیگران یا برتری دادن دیگران بر خویشتن در موضوعی که انسان میخواد نفعی رو برای خودش جلب کنه و یا از خودش دفاع بکنه، اما در این موضوع دیگری رو بر خودش ترجیح میده. و بعد در نهایت میگه و هو النهایة فی الاخوة، این اند مروت و اند اخوت و آخر رفاقت و صداقت و برادری است. و اینجاست که ابن قیم رحمه الله تعالی ایثار رو که منزلی و مرتبه‌ای و مرحله‌ای از منازل و مراحل و مراتب جود و سخاوت و بخشندگی و احسان و نیکوکاری است، اون رو بالاترین و حد اعلای این صفات و ویژگی ها برمی شماره و توضیح میده که این بالاترین سطح و بالاترین میزان از جود و سخاوت و بخشندگی است. مراحلی از اون رو ذکر میکنه، اینکه انسان بذل و بخششی میکنه که بذل و بخشش او در مقایسه با داشته ها و دارایی های او در شکل ظاهری اون، تأکید میکنم در شکل ظاهری اون، رقم و مبلغ چندانی یا ارزش مادی چندانی از داشته و دارایی مادی او کم نمیکنه. این سخاوت هست. گرچه تأکید بکنم که رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم بر این معنا و مفهوم تصریح نمودند که هیچ مالی با صدقه دادن کم نمیشه، که این اون معنای حسی و تجربی و برکت و خیری که در اون هست، همچنین از نظر معنوی سر جای خودش که اون حدیث با آنچه که در اینجا ذکر میکنم در تعارض قرار نداره. آنچه که از سخاوت هست اینه که انسان اون بخشی از مال و داشته و دارایی خودش رو میبخشه که از نظر عددی و مبلغی چندان به چشم نمیاد در مقایسه با آنچه که داره. مرحله دیگر این هست که بخش زیادی از داشته ها و دارایی های خودش رو عطا میکنه و میبخشه و بخشی رو کمتر نسبت به آنچه که عطا و بخشش نموده برای خودش باقی میگذاره. این رو ابن قیم رحمه الله میگه معنا و مرحله و نوع دیگری از بخشندگی است که ازش تحت عنوان جود یاد میکنه. و اما ایثار که مورد بحث ماست اینه که دیگری رو بر خودش ترجیح بده در حالی که خودش سخت بهش نیاز داره، و این مرتبه و مرحله از سخاوت همون ایثار و از خودگذشتگی است. دقت بفرمایید، در برابر یعنی در کنار و همردیف و مترادف واژه ایثار و اصطلاح ایثار به عنوان یکی از مکارم و ارزش‌های اخلاقی میگم از خودگذشتگی، یعنی اینکه این پول رو، این وسیله رو، اون شی رو به شدت بهش نیاز داره، از خودش میگذره، اون رو در اختیار دیگران قرار میده. از این روز که شاید بهترین و دقیقترین یا نزدیکترین معنایی که در فارسی میتونیم برای ایثار بگیم و پیدا بکنیم همین از خودگذشتگی باشه. آنچه که در آیات قرآن کریم و در احادیث رسول خدا صلی الله علیه و آله و صحبه اجمعین بهش تصریح شده که ما هم در این قسمت از برنامه حیات طیبه و هم اگر حیات و زندگانی باشه در یکی دو قسمت دیگر از این مجموعه برنامه نگاهی خواهیم داشت به آیاتی از قرآن کریم و احادیثی از رسول خدا صلی الله علیه و آله و صحبه اجمعین در موضوع و مفهوم ایثار و از خودگذشتگی. و علتش هم اینه که نگریستن به سرچشمه زلال هدایت یعنی قرآن کریم و همچنین سنت نبوی که جدایی ناپذیر هست از وحی و نوع و بخش و قسمت دوم وحی هست، سنت قسمت دوم وحی هست،
قرآن قسمت اول وحی هست که تلاوت میشه، سنت قسمت دوم وحی هست که تلاوت نمیشه، اما همون معنا و مفهوم و آنچه که در سنت وارد شده بدون اینکه کلماتش کلمات الهی باشه، اما محتوای اون وحی است که از سوی الله سبحانه و تعالی بر محمد و رسول الله صلی الله علیه و آله و صحبه اجمعین نازل شده. ما به این دو منبع به عنوان سرچشمه اصلی هدایت مراجعه میکنیم که دستور رب العالمین در آیه 59 سوره مبارکه نساء به ما همین هست که یا ایها الذین آمنوا اطیعوا الله و اطیعوا الرسول و اولی الامر منکم، ای مردم، ای کسانی که ایمان آورده اید، از الله اطاعت کنید. باز با دستور و واژه واضح و روشن و فعل امر اطیعو دستور میده به این که و اطیعوا الرسول، و از رسول و از فرستاده ما اطاعت کنید، و در ضمن اطاعت از الله و رسول از زمامداران خودتون که از خود شما هستند و نه آسمانی، از اونها اطاعت بکنید. شاهد موضوع از آیه اینه که فَإِن تَنَازَعْتُمْ فِي شَيْءٍ فَرُدُّوهُ إِلَى اللَّهِ وَالرَّسُولِ إِن كُنتُمْ تُؤْمِنُونَ بِاللَّهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ. اگر به الله و آخرت ایمان دارید و در مواردی، در مسائلی با یکدیگر دچار تنازع و اختلاف شدید، اون مسئله رو به الله و رسولش برگردونید، یعنی اون مسئله رو به کتاب خدا و سنت رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم به عنوان مرجع حل اختلاف ارجاع بدید و حکم رو از کتاب خدا و سنت رسول خدا، قضاوت رو از کتاب خدا و سنت رسول خدا صلی الله علیه و سلم و حقیقت موضوع رو از کتاب خدا و سنت رسول خدا صلی الله علیه و سلم استنباط و استخراج بکنید و بر این اساس تصمیم بگیرید که این شرط ایمان به الله و آخرت هست. ان کنتم تؤمنون بالله والیوم الاخر. سخن ما درباره ایثار و از خودگذشتگی است. ایثار و از خودگذشتگی یعنی ترجیح دیگران بر خویشتن. ما در زمینه ایثار و از خودگذشتگی باید نگاهمون به مفاهیم و داده های کتاب و سنت باشه، حتی در جهت آراسته شدن به چنین مفاهیم و ارزش‌ها و مکارمی همچون ایثار و از خودگذشتگی. انتخاب برتر در آنچه که چند گزینه در اختیار ماست، ترجیح برتر، ترجیح ارجح بر مرجوح. درباره حکم الله سبحانه و تعالی هم همین گونه است. انسان چند گزینه در اختیار داره: فرمان و دستور الله سبحانه و تعالی، راه و روش رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم که همون امر و فرمان الهی است. راه از طرف دیگر راه و روشی که برخواسته از امیال و وسوسه های نفسانی است، راه و روشی که برخواسته از وسوسه های شیطانی است. اینجا انسان ترجیح بده امر الله و رسولش رو بر امیال نفسانی و وسوسه های شیطانی. در موضوع ایثار در زمینه فرمانبرداری از الله سبحانه و تعالی در آنچه که جزو قربات و ابزار و وسایل و عبادت‌های تقرب‌جویی به الله سبحانه و تعالی شمرده میشه، در اینجا ایثار و از خودگذشتگی وجود نداره. مثلا وارد مسجد شدی، در اول وقت صف اول جماعت، دلیلی نداره که انسان به خاطر ایثار و از خودگذشتگی یا از روی احترام گذاشتن به دیگران دیگری رو در امور عبادی و قربات بر خودش ترجیح بده، صف اول رو راه بکنه که برادر مسلمانم، آقای فلانی، جناب سردار، جناب فلان، شما تشریف بیارید جای من. علاوه بر این که ممکنه انگیزه از غرور رو در اون فرد ایجاد بکنه و دروازه وسوسه شیطان رو برای اون فرد باز بکنه، علاوه بر این که مورد بحث ما نیست، اما از نظر ایثار و ترجیح دیگران در قربات علما تصریح میکنن به این نکته و به این مسئله که این کار مکروه هست، ناپسند است، که البته ما در این باره توضیحات بیشتری خواهیم داد. صرفاً به این نکته از این جهت اشاره کردم که در موضوع ایثار و از خودگذشتگی آنچه که حائز اهمیته اینه که در کلیت اون جزو مکارم و محاسن و ارزش‌های اخلاقی است که در آیات قرآن کریم و سنت نبوی نمونه‌های فراوانی از اون اومده،
اما باید ما در مفهوم شناسی و نگاه درست به مفاهیم و ارزش‌های دینی این توجه رو داشته باشیم که گاه یک موضوع، یک مسئله، یک منش، یک اخلاق، یک مسئله اخلاقی در کلیت خودش جزو مکارم و محاسن اخلاقی ذکر میشه، اما در حالتهایی، در صورتهایی، در اشکالی شکل و گونه ای از بدی و زشتی و پلشتی رو در خودش داره. ایثار و از خودگذشتگی یکی از منش‌ها و مکارم و ارزش‌های اخلاقی والا و برجسته است که الله سبحانه و تعالی در قرآن کریم صحابه پیامبرش رو با برخورداری از این صفت یاد فرموده که ما نمونه‌های فراوانی از خودگذشتگی‌های اونها رو در سیرت و رفتار و منش اونها می‌بینیم. اما در این حال در مواردی به صورت استثنایی یا در اشکال و صورت‌های کاملا واضح و مشخص همین مفهوم ایثار و از خودگذشتگی در ضمن یک منش اخلاقی خوب و پسندیده نمی گنجه که مربوط به قربات هست، یعنی در آنچه که جزو کارهای خوب و پسندیده شمرده میشه و وسیله تقرب به سوی الله سبحانه و تعالی است، انسان اونجا دیگران رو بر خودش ترجیح نمیده، بلکه از باب مسارعت و شتافتن و حرکت پرتکاپو و پرتلاش در جهت انجام کارهای خوب و پسندیده خودش پیش قدم هست که انسان باید در زمینه انجام کارهای خوب و پسندیده پیش قدم باشه. نمونهش رو ما در حدیث رسول خدا صلی الله علیه و آله و صحبه اجمعین میدونیم که مثلا حضور در صف جماعت، حضور در برخی از کارها همچون حضور در صف اول جماعت یا اذان دادن یا امثال اینها به گونه‌ای در حدیث ذکر میشه که اگر مردم از فضایل اون مطلع و آگاه بودن، چه بسا بر سر دستیابی به این چنین موقعیت و برخورداری از اجر و پاداش مرتبط با اون کارهای خوب با یکدیگر نزاع می‌کردند. و از این روست که در زمینه انجام قربات و آنچه که وسیله و عبادتی برای تقرب به الله سبحانه و تعالی شمرده میشه، ایثار و از خودگذشتگی معنا و مفهوم نداره. این مسئله رو از منظری فقهی به صورت مفصل مورد توجه قرار خواهیم داد، اما در پایان اشاره‌ای داشته باشم به آیه 9 سوره مبارکه حشر که صفت و ویژگی صحابه رو بیان میکنه که و یؤثرون علی انفسهم ولو کان بهم خصاصه، اونها دیگران رو، برادران مهاجرشون یعنی انصار برادران مهاجرشون رو بر خودشون ترجیح میدن در حالی که سخت نیازمند باشن. این یک مفهوم کلی از ایثار و از خودگذشتگی است که آیه 9 سوره مبارکه حشر این معنا و مفهوم رو با بیان مصداقش که صحابه باشند به روشنی بیان میکنه و شرح میده. برای خودم و شما از الله سبحانه و تعالی توفیق آراستگی به ارزش‌ها و مکارم اخلاقی رو خواهانم. و آخر دعوانا عن الحمد لله رب العالمین و صلی الله علی محمد و علی آله و صحبه اجمعین. الله نگهدارتون.